نیست بتا آکاسه بیار داخل با ایتای پای تشکیل نیست باری؟ نه نیده ایلی ما آکاسه بیار شارو بزر داخل نگاه فابره بدا ایلی ما بیار شام باش برن از کن نیشون آکاسه بتا بیار هادی نمیشه دیگه آقا شارو نمیشه داخل نیست ناسی Deja só para não deixar no canal. شارع بابا کی؟ نه به تابور میاد خوبه باز و مشان؟ و چی برسی؟ ها؟ نه بتا قشنگ قاشق برمیاد ساده و چرا مشان؟ تشیره؟ ساده؟ ساده نباشی دیگه باش نباشی ساده نباشی یه خورده این بخیر گوش بخیر خوشکه اینا خب بار چرا سارا؟ سارا بچه خوبیه تو؟ چرا خیلی چی اومدی بالا؟ سبزی باشم ساده چیز عاقله آقل با زرنجه خواست باش و ایدی برشو دردی کنشن؟ ها دب ماشی خون درست خراب دیمش کسنده نبردم بانه گرمان برای شهر اصول هلاکی شدی؟ زجان بیا تیخه من اما خواهی گرمان تیم رای مرده همیشه روی شاه زحمت که اون سرگان نه شادی بیر شادی بیر بیا بیا تیش نشد دست رو بدش بیا اوه لیانه او لیانه کن بچه تیش نشد گرمای تو اصول این دیوان بری با اون نگاه بیا بیا این سرده شاه در دای نمیشتاق کنید نه زیاد سردی نه زیاد سردی بیا دوست نشونه شادی او بیا شادی بخیر شادی نو بخیر بیا او بخیر او دارو بچه تیش نشد او نیمیش مازه دامش دارو بیا دایی این دزمی دارو برای پیوان توبیانه دوسته شبهشن نشید بیا هستنی دزی بیا کشنی بیا Mesela ne dizi? Diye musun dizi bu arada? Yok. Şam'a bir... Çay çekiyor. Şu an bir ay şam'a... Mesela fazlayını da Hüseyin ne oldu ki ne oldu? Hüseyin tabi oldu. Hüseyin Zelal Yasan. Uyuyor binalar. Germay hava sen ne oldu? استقای برای مساج دار چند رو بیا Bırak da biraz daha geç sen bu kadar tutar ya. Ömer Ram. Nasıl götürüyor? Biraz daha. Mesela çekini bayağı mağazadan hem layık. Mavzat Kölbi. Biliyor Ben vakti داریم بردن و علی چای ولی دوی دومان اپرن بودی چی میکشتی تا اصلا دنبال ایمانی تدویش وقتی عدی سیزی نزدیش Ki tane zemir. Hani zemir bir bak sana. نه با بینو پولی بشنم در تا اصلا پیاش مو بیده Yavaş saat daha aşağıda yıkılsın. مثلا دستش بلند شد سه موزایت روی دون نه خلاف با اصلا هم دست رو ولی بیده واسه این تعریفی O sık gibi maşaksan giyse. Nasıl bir kilo? مثلا اساسا دمیاد رو آشکشیان مثلا سر دوست نه یعنی فلت نموزایت Nasıl ama deme. همچین آره یا ما خواندنا یا با این دینا هم دست رو بیده من ما هیچ یادیم نیم Mesela ve çiğ şam dersin. نه بوده قرآن گرم بنا داره شعار خیلی بیارم شعار دمرگاه زاییم متعادل بازی کنه چانش داری بینش کن شعار بیا تو اسیسون بیا اومده گلوال بیا انچه ولوی بو اسیسون بیا بابا تره رکوه هلوردگون خب بیا الان بابا تیا بیا بیا تو
لسی با تنجابی؟ ها؟ شارخ بیا عزیزم بیا میخواد چرخ بیارسید؟ توپ چرخی خی؟ خب از تاله گم بیارسید خب؟ چرخ هم بیاره؟ خب گم همه چی بیارسید دادم بیا بلو خرد بیا ها همین زا بشینی؟ که مرتضی باباش شایان و کوره شایان شارخ نیا اگه خان بابام بیا براتش پیش سیاحتی گمو میخوام برم یه مادر بزرگ هستن اون نکو برم یه خورده دست از خانواده ما با حق باطنه برای باش صحبت میخواه بره نه میخواه استاق بره میخواه تاثیر ایتی با خود برای قشن رو در رو باش صحبت اونا باید صحبت کنم اون برنامه ما حالا دیگه ما وقتی چی نیست میخیم اونا تا اگه برنامه اصلا میتونه دوست نارم چی نمیدونم سر پیچه میشه در یفتم زام رو میخواد روی گم اونا باید صحبت کنم من اصلا زیران ایسونه اصلا که همچین عاملی مره دو خود مره سر اصلا بشه زندون اصلا زیران ایسونه یه دقیقه برو دو زمان ما رو بود یه دوری برای داده بسو همه چی کنده کنه اصلا تا در دانه دیش اصلا من درگاه این قضیه باید ترش شد را با این قضیه که نه حل حالیش برا من چه قشن با اصلا صحبت کن بگی دست اینه ورده بکنی با این دو سنا حلقه تا پس نه از کار من نیست دوی من که ساله هم که میدام میزم آن رسن برم میدم بره باید مادر دو چه دیگه حدش باید صحبت میشه شو که نده این سخت میخواد بره دو ایره من فهمیدم بره سارا بیو تو بیو اصلا نیا اگه خواهم مرتضی با اون بود سارا بیو اینا دیگه گیره سارا بیو به دستن دستشو نمی چه سیفه فرقش گیره بیو سارا ما هم خشچره هم خشگیلیه بیو سارا چه تیشو ها ها نوسته گلو بارچلا همیشه میکاره که خب گناه دارن گاس نه دارو بوچندش بارچلا ببوسی برام کوچ نون that's it ها شارم فلنگ چی ها کچلوی بیو هلی ماما sen نمیدونی کورت چیه نه نه شخم با اصلا چه جوبی تمومه ما بستخ به مابزام ای گوش بام ایگان سه حسن کوی داخل توی خوبی؟ حسن خوبی؟ آمد بشین خبر؟ لاغتی شو اگه نمیم میشه من باید خود صحبت کنم و برم سیدی حال عادی من باید صحبت کنم بسی نه دعوایی نه چی صحبتی بسی بزرگی خب یکم باید بگم حالا ما دور مخابره پر بودی بزمون
اصلا کار داره خبره بغل هیمه برنامه سالیاتش درست مثل مزان دوری ما بود تعرف لازم يدي مدورت نيخان يتوي عن من شكل اخي سنه ما بخشتو يا بروزي دريون حتى وقتی که من نهازری من اخي ادیو می قال لا دست به قال بانی دا تا وقتی که نگوی فلی بانه دمت هذا مثلا زرانتسن باستن زیان یه که ما عاشق دورتنو اصلا من بس دورتن نه نی خانم دوره من نیابونه دی من وقتی که مرود برم از زانش هستم روزا قوی شدی باید ایسان قوی کنی نه بخی هرچی ارسلانی گوش کنی دعوت با ارسلان نباید باید دعوت با ارسلانه گوشم کو گوش نگو گوشم کو اگه دعوت با ارسلان دعوت مو خود که ارسلان داری چی گوی هرچی ارسلان گزنه هستم حیوان در ارسلان خوش اومد نشست و وسیله و سیتو هر خودی گوی دعوت با ارسلانه اوسی گوی ارسلان بعد ارسلان زنی میده که زنی اقام خب من ارسلان خواه زندگی کنی خودت خب اون با زندگی کنه باید رونق اندال سیتو تو راست کنی اصلا من نیخواد ساعت سیت درست کنی پیو تو روسیت کنی علی من نیخواد ساختم درست کنی سیمو من دوارت نیخوام گوش نه خطا خود بیاری بگوید سای دوار میداری اصلا تلا بچه دوارت نه همه ویل نکنم هر جا بره باید دادینش بره باید صحبت کنم زنی عیسونه اگر ایسانی نه خوب بره هر کاری خیلی کنیم هر کاری خیلی بچه بیا این بچه سوا غروری داره غروری داره من دونازه اگر غرور دارم تو خیلی بزی بخره من خیلی بزی بخره میبینم تو یه عمری باید زنی زندگی کنی خان زندگی کنم این خامش من دو مدام تو صوت داری ری هستن تو کدونی باید باید داریم من کاری داشته بود کسی چی بخواد زنده چی یه خانواده خوبی بویه وضعی بویه اگه ما خونه و دراستی کنم ماشین مرسونم پیر هرچی هم بخیر ایدمت ولی ما با پری باروسی تو باید تا ارسلان خانواده گوش کن اگر بخیر دونم سالی هم او خوابه خواسته گوریش اگر سالی ندیرم اونه تو بلا وستشی برم سالی دوشی که دوش ارسلان سی که مدونم تست یه بانو صحبت کنی سالی اومده خواستگار دویت تیگو دویت نیرم اگر ملی کامی هرسی سر بگره یک ماه میگم دویت نیرم تو تونی بری سر سالی یک ماه سی سر با قوی چدی نه سی سر قوی چدی چیه قبول؟ همون اول بگی حسن مازن نیستم تمام زمان مو بیره صاحب که واسه کو ما به خاطر امیت ارسلان چون رو و اعتلاس خب و من رو میگفتم بازنیدن مشکل دارم وقتی قشو انو بعد زنجیرش که بازنوی مدیم یه رو برانیسه راستش هرچه بود نمگو هرچه ده بود کار انجام نیه ما باید صحبت کنم هر موقع زنتم نیسته ادی هر ایشو رو با مس هیچ مگوش من نیره سی ناراحتی بود یه بچه نیخواست من ناراحت بود نیخواه یه روی تیم آدر بزرگی که آقا اصلا گوشنده مدرسی بود خواهی نیه بسی تو نیخواه تو گوش خواه میتونی زندگی تا خواه رو برای کنم صدام سی تو یه خواه من یه سیم حقیقت روکو آبوک الان چرا به زندون تو چطور آزاده بیومی؟ لأن من رفیق داشتم سامی الان تو کدونی اما کدوم چی اصلا چی تنیخا رفیق داری آن نوری پای رفیقت کوین چی مادرش؟ خاطر من واسی تو بگم ها؟ حقیقت سیم بگو هر کار خواستی مسیت انجام من حقیقت چیتی گم من خواهم الان آفتم نکنیم از ما این یه دو صبح خبری داخلونه خوم نیا بالا خب این صحبتی ما کنیم بعد از 5 دقیقه 10 دقیقهش تا تو فهمیسی مادر رو فهمیسی این جریانه خونم سیمه یه حقیقت بگو من کار چی مثلا این خبری دیشم همین یک کلام زیان تو سنه چه اگه تاندی آسی میگو چیز زیان اون که اصلا سالی مثلا یا میمون سالی نه ما ابزار خوش دیوی اومده نه اصلا خبر ناشت خبر ناشت گو خن خب پس ما تیت گم فریبانه خام حسن ملش قلت چون ما تیتو خب سالی چون روتای سیستم بزام شو مثلا ساله وقتی که ساله دونه ساله بزام ساله بود ادیت گوش کو مزام اینی بود نی بویو وقتی که ساله دونه ما فریبانه زشتی خام همسال و بار مونه ما فریبانه خام خدایا مزام زنده می بوسیس ایگو فریبانه من ورسن خاصیس بگو خیاشنا و هر ذاته بشنا وقتی که ساله معصومه خاصی سرگی منینو معصومه شو ساله نه من معصومه خواهرام بی نی خواستم برم داخل زنده ساله رو بیچه تا بچه داشت نی خواهم بشه تو خب من عاشق شم تو عاشق شی ها عاشق معصومه بیسی نه معصومه نی خواستش معصومه با صادر رو کلبه ورود نی خواست بیابو اجی نومم ایه با هی ویردی و قوی برادری هیز مگو هی برادر حسن بقیه چه چمه یه بار ایدی بی مادر بزرگ شهر بعد چومه که گوسنده رو حسن دزی
الان نشستی الان که بیا یه تومه دوتی زنیم خوش اندونه گوسنده شندی اوی و درو که بی حسن بردشونه بوزه شندی اوی که تعرف خب جوتی کن بوزه حسن هم یه دزیره تومه درو شاید بزنه خود چقدر باید خزالت بچشی مثلا خزالت نیچشم ما ابزار بی تش بیرون خونه نیوری مستر زمین تو اونه راست درستی که درستی کنی درستی که اونم روست تو باید تا با ارسلان دست یه چین نکن کنن حاضر بون بشینیم بزنه تو نیم ارسلان حاضره نه حاضر ارسلان ارسلان آیدان زنی دینمو ارسلان قبول که نامه بدم و که اصلا تیخم ساختمون چه خون درستی کنم تیخون بود مشکل نداره مادر بزرگ رمه بچه خوش نچه رازن شک کشت منی باغ بشه در بدبخت او تاره دو هیزان بیار تشرکنه پسر خوش نچه صبح رمه دور میکنه شتیه بای قریبه چون مته ما ابزار نیاسم مه گوت سختا خود مته ما ابزار نیاسم که ایا فریبانه بخوام مته ما ابزار نیاسم تفری باره بخیر خیلی باز زاد داشته بود وز داشته بود پیل داشته بود ماشی داشته آن زندهش رو بروا کنه بود چه تو خونه درستی کنم خواهد بکن مزامی مو خب من ما بزرگ نه چی گم سر صدا کنه چی خطی عادلانه من صحبت کنم با نه بود فریبانه ندیو ما دست به ستون نیه دارم هر روز بخیر مزام هر رو مزام تو ایا بخیر کار دیگه همین چه تیگم ایا دکی خواه امیر بشی دل نخواهی نه دارم با پاسگاه زن بزرگ پاسگاه سلام جوب برید اومه تعدیدی کنی تو نه ببرده تعدیت میکنم زن یه پاسگاه طالب جور برید یا ارسلانی اون تا بند بود بازم بود زندون بازم آزار بوم نه چی آزادی بود با هردم با حقیقت سیم بگو هرچی که گوشتی جرم علی من نومم میره حرف بزنه حرف ماف بزنیم نه حرف ماف ناره حقیقت سیم بگو یه چنام کار نام بخواه حقیقت سنه بطور حقیقت چه من روی زندون چون آزاد چی چون مصراحه هم داشت آدم چیه؟ رفیق داشتم سیتا سیته بگم چه صبر نظام شو بود سیم بگو خامنم این جاکته چی رسونه ایشا اصلا تو وقت چی جمعه کشی میافتی خب مثل تو دوی گود دورتنی خاموشی گوته چی؟ ها خیلی زمان دروزی داری تو گیه چه؟ شایی بزنی دست بسته نیادارم ایز ملتی هم نیکنی ارزاد دولت برای صحبت رو زیاده فریبان آخرش آخرش بشید یه دارده صحبت ست برداشت تا از چی بود و خیلی چه کنیشه دست سمینه فقط چه تیکنم مینتی گم هیچ کنه مادر بزرگ جانه مینتی گم دست برداده برای سرتا بچه هیچ کنه نه الان بستن بگم بزنه تا بچه گناه داری برای اصلا کمی الان دست مریم بلند کنی گوی مثلا خو انتظاری میدوردم تو صبح خیلی چه هفت دیشی زنی وقتی که معاشقه چی بوم این خیلی اجرا میکنی باید هفت دیشی باشه نه صبح احترام دور میدونی صبح اگر دور دن احترام تدام اگر نه من همین بی احترامیتی کنم نه نیست سیلت که خط نه شخصی نه کسی چویده نه ولی نسی بعد راه نام خواهم سوی راستی کنم یه خرام فریبان آخرش هم زد چنگ تیاغا من به اونا چه تزه چنگش بیاریش بوش کوبی من با یه بار یه مزاحمه بری خودونی ستی کنم یه آدم یه اول خوبم تا روزی که فریبان غم نرین هر روز مزاحمه خوب اصلا بس هم درم نخواستم تو درم نخواستم تو خوبه زوریه آقا زوری عاشق شم باید عاشق دواری که من عاشق تو نیستم دوار آمنه نخواه باید به زور با بخواه من زوریه ایسه بی تمام مملکت جهان هر چیزی خود یاداشتی بود زوری نه نی بود ایسه نه از همه زایتر هر چیزی تر زن ادا برن باید کلفتی ما بزرگ کنی زن کلفتی کنی نمیر کلفت برای بازر زن کن بازر بدوش تا بیا اتامتی یادش نمیاری باش رو چه اصلا این سلون نه یه نابودیم دست پا هم بشون شوسته صدیقه باشه هم جالب بود ما تا اصلا نمو تو ساختشون نشستی رو پا مادر بزرگ دگر شهر
وای صحبت شم یا خوردنگار هیچی میگوشش نیره آره میو اشگان گم بای ما آمرو دوریم این دوریم لازنی خیلی تیز کاری نیو چه کلمات دورم نیستنجی نسی کنیم وای بوسن جمو بهیمی بیاره یه پری بیاره یه مزان دوری ما و بویسی خود زشتی ولی برنامه کرد پایگاه نه گردی ما عاشق فریباییم تو با عاشق فریبایی تو باید داد داشته بود وز داشته بود مکان داشته بود مول داشته بود یکی باشی وسطی کنی چه خانوادهش خوب بود نه معلوم تویی اصلا بابا بعضش خوب سرعت داشته باشی آرام نیستی درست بابا یه رفتم و دیدنشی و دیدی شاه رفتم یه رفتم ایومن ولی الان خیلی پشیمونه اما شد زیماره موسی عاشق تو بودیم یا خودم عاشقش بیاد بدبخشی باید چش نیتری بره دومه نیتری بره بار هر دوله مزان کنیم مثل ذات شهر نه نمیسته وقتی دوم گوش نیه نو مادر بزرگ هرش فساد این گوش نیه یو خواهم باز برام برم ایره به دوزیه کی؟ اسلام دین بعد نه در بکن اسلام باید بکنه Ele vai ter já? آه تو نه تیجه شرطی هم صدیقه این بای صحبت هم میشه که نه دیمون فقط عاشق فریبان با فریبان گوشت من گاه آقا تا ارسلان نبود ور نبود ساختمون تا نمیتونی دیگه تو چیکار ارسلان دوی گم فتو مادر بزرگ خب روز سالی نکشت و دوی نبه متون سومه دوی نکشت وزی چی دار بود؟ بابا ارسلان بیان سزام یه شهریار نوری باش دیگه چه خورده دیزی غیری یافتی ما عاشق هستن و آیسا قبول میکنم درشم میا هرچه بردن گوش بیام مره گفتم نیه من باید بزن نه. شا گفتیم برد نیاسته کپاسی برای بار باسی داشته توی مردم هزار تا رای چی براتی او رد ره بره باشی من از دیگر میخونه نیرمدن به تامه اساقی ره باش یانم میده میخونه نیرمدن آدم هرچی خواهدم بودش بزنم منم چی آزادشه چی خانواده کنو صحبتی که نرده و میفهمه هرچی برشلون بود نگو این شرط سیج نام گو این سیم گری مو زنیدیم تو هم نگو که مخوام رفیق داشتم و نونم من آزادم شد نسایش کنه نیشناسه رفیق داره نمی نگو صدیقه یکی شاد چی میده ساعته شادی دش؟ واحد نه عاشق فریبا گفتم ساده عاشق مرسوم بعدشتی رمضان شد در خانه شرطه من خواستم بریم بدبخت ساده بسه داشت و من میخوام بدبخت بودم من مادر جور نکرد اصلا من سفر آچی ری ندرسی زنی میزن بر اشکرم نوچی خیرو بس اینا کیا تو مادر دیزن که رزی مادر بزرگ یکی دامه سیکنسی بیس کنچین باشن نگم که به چه سالی چری نکن شادی دش؟ مسیری دش؟ دی؟ ریتکو بال دش؟ نشار خیلی دوری دی؟ دی نه نزنه شارخه نزنه شادی نزنه آب خواستی شادی میده چرا آبی شبوست آنه زنه یواش شبوست خیلی شادی نکن باتو هلا آیا شارو بتاعت لك وام محمود دي شادي شادی بگو بابا
بابا شوشته؟ نه آجان شیرینی قسمت شیرینی خب؟ چرا شادی بگی باید بابا میرمو؟ ها؟ شادی نشد؟ نه جرمای تازه شما شادی نه؟ تازه نشونو خب؟ قشنگ بود شاد نشون باید چی نمامون؟ ایتا بام شنو مهدی؟ ها؟ با شادی باید چی بایید؟ خب؟ داودی صبح سکا علم کارتی زود مرسیدان در نسرم اما دو سال سه کاری کردم هستن این داود ببرم هرچی اوی زمونه سی خوش کاری کن جو من اگه او داشته با 1000 تا فیل اگه دست بشه 1000 تا فیل نمیره زمونه شو بیره کار کن حساب هر زندگی کن پلیزنی حق با بویه بودی برای کار کن زندگی کن یه تو راسته مثلا ماشین تمانی درست کن شاید یه ماشین به سوی زنی به سوی خانواده تشکیل بده و با بود دمی زار بشینی تا با میگو چی کاری به تیمه بشینه با تیمه نشست یعنی 30 سال 2 سال تیمه نشست به چی کنی حداقل روز یه خورده بسی خرجی تنداری بست خیلی شما خرجی ندارم خرجی سنت داری و من یه وزه تو این 10-20 میلیون پیله شادی بیا شادی بیا عزیزم بیا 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 باز زن بسونی تو خرج روزی حداقل نمیشه 1 میلیارد پیش میده ساختمونی خیلی درست کنی 1 میلیارد پیش میده میگو چه زندگی تو حرکتم ساده بزرگتر نویتر هم هستی اندازه ساده سی تا بسته نزفتی که یه ساختمونی درست شد و قشنگ بسیار چه بزرگ شه الحمدلله حاصلش کن واسه چی اینو مهار شوی چینو بی یعنی بسیار میبینه تازه دنیا می به شادی کنم ماشاءالله هیچی و بیان آره ساده مرد کاره نیشه سالد مجبور به چش از ضبط کنه و تو مجبوری آخر نخی زن بسونی تو ای آیا بازاری کرد میگه ای بری با That's a name. برو اونه اشدان تحتنه بیا شادی رو ببین تحتن سزانه شادی سر من برنش ایزا شادی جا برا شادی بیا. بقیدو که بیا بقیدو که بیا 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 ماسیم اون سال بردش شادی بس الان تحتی ترا زای مولانا دار بیام شده تا این هوای بخیره ها ابرز دیدی لیبره جواری به سنه داگاه تازه میشه تحت بخوصری جای ما گناه نره اوسی نره بیوسی سلام مسمه خوبی؟ همی ای بخشی یه دقیقه جواره اشکان نیوری؟ سیسنت همی 2 ساله بالای هیجیری و سزانه خوصی ازیت توبی بیا تو بیا ممنون میخوام برم نیاسه خواهم چه من جواره ساله ندی را صبح زیره من ایارش کنه گواری نه جرما بیدلش آوردشو شده تیشا حالش برشو بشی سری آوردشو تو فعلا بیا بشین بیا نه ممنون کار دارم از جواره ندی باب چلم حرف دارم بابا بگو سلام کنم اسمه کلاس کنم خودت خیلی قشنگی مبارش ممنون بابا کن نه شاده موزای جریبه نیاسه سر زاخور البد دیارو بی خواهم باید حرف بزنم بابا گو شهر نیست از دیرو گم به موضوع خواستگاری تو و ساله خبردار رو بیرمه بشین فعلا منظورت نه منظورم این است تو با 20 سالی درخواست خواستگاری و تو دا که من دقیقه نونم
هم گفت یه باید با صحبت کن مشو گفت حالا من تصمیم من نهایی منجو گفتم خب سیچه تو واقعا یعنی عاشق صالحی یا نه؟ ضابط نه باش. حالا خوب فکرت منه چرا مستیم سی آینده خود تصمیم بجرو تمام حسن درا بری من حسن باید نامزدی نه چه حلقه نه چه دست نه همه چیه پستا نامزدی بونه و همسایی زن حسن همه دوست نام زن همچین آره میرسیم تقدم اینطور باشه تو معلوم یعنی سالین دوست داری ها؟ مثل مشکل تتسن با ای هر سالی مشکل خوش درخواسته و مدام اصلا نگفتو یعنی سالی عاشق تبی؟ مثل یه وقت من دقیقا نونه سالی خب خوشی و ولی هدف جواب برمی‌کنه. خانواده تو چنه؟ گفته تا منتظر نظر من تا من نگم خب نظر خود چنه؟ مثل من هنوز نظر من قطعی نیسته قشن معلومه تو نظر تو بلیه جواب درسته ولی با تو جواب درست بو یا نه بخیر درخواست سالین قبول کنیم ولی سالی آرامشش کلمه یه چیزنه حسن باید هر روز به خاطر تو برو از او رو دعوا کنه بیاستر خانواده ما بس کنه با ایشا بس کنه اصلا بهتر حسن از سال چه کاره دیگه. منه حسن چه کاره منه ها حسن چه کاره منه اصلا دوستش ندارم خب حلقش سالی هم نه پستم دوست داری من سالی نه دوست داری پس در سالی برسه اگر دوستش داری همونطور تو منه و سالی زرا چی سالی نه دوست داشتم کاری چی تو وش زرا و بیرون همون تو هم این کارو بتی کنه مثل مالا خوب فشد من نشوهی هر پرچنه عزیزنی مخ خاندونم خانواده تو سالین خیلی دوست داره جواب شو بدهیه خیلی هم خوبی دونم خیلی ترمینه خود در چی کنی منظورم سنه دقیقا بهتر و ساله دوری کنی فریب بهتر اگر خیلی سالم و آرامش بود دست و سرش بردا معصومه یا باید حسن میده چده بره بیرون تو با ساله نامزد کنی یا هم باید باش یه نامزد لحظه نکنی تا گوش حسن کن اصلا دونی میگم 3 ساله خوش ای درخواسته و مدا مشکل تو من نیستم مشکل تو ساله نیسته اصلا مشکل تو چنه واضح بگو مشکل مینه جواب ساله نرد همین ما حالا خوب فشد منه چون مسیمه ساله خوش خب درخواسته خانوادت و مدا قولی کنن قولی کنه خودم خود دونی مثل حوصله ای حرف لنام به جوان نقطه برو 3 ساله بتیل نو ازیرو ده بیت اقای مهیت اطلاس خوشو مراقبتی چه یه تیده خدا معلومه همید فهمیستم تو بتیل او تیشا یعنی دیشا جواب بله وشیدی ده درخواستش قولی کنی من ساله همین من خواستم به چیل اوی داوی یعنی با منظورم یه تیده ساله بتیل او تیشا یعنی خانواده ده قولی کنه درخواستشه سمای ساله بچه شعار این تمای را از این سما یعنی ساله منه خواست سفر چه دیکنی خالی به دوست داشتن تو نرارم من در اصلی خواهم بگم جواب ساله نه جواب رده شده خب باشه همه فیچل میکنم بیو جوانه برو دوار نیاسی سر زان و خون نره اولش دلم میخواست به تیلشه بیاری رو خب نو برد شو اصلا و مت ربطی دار خد نوشو تیشا شاش من دست اسران وردا سیت موزا سال پیس میکنی تا چی خی میدونی متی خواه چی خی تو خیلی با موضوع اصلی اینه تا اول حسن و زنده می چردی بده عاشق حسن و بیری تا زنده من خروچی خب تو چد 20 سال دوست نوشتی بیده شردی اومه با حسن خواهم موضوع رو تو بگم چد بی دفعه اول حسن اومه ازیرو تو خواهم ساله همین دوست عوض داشتی بکن. خواهم همین خواستم عوض ببینم بکن. حسن گوش کن الان فرض که تو با ساله نامزدی کنی حلقه کنی و دسته حسن همونطور تو منه و ساله زراچ همین کار با تی کنی با اول یه فشی به حال حسن کنی بعد جواب ساله نبری همین همون کار سموتن و روز ساله را موتنم و روز خب همین کاری تو تم حسنی کنی همین کارم و روز خطیره مثل دست سرزنشو مکنده چه خیلی جون ما چه دارم جواب خانوادت سنه را تو خواسته گولی فقط همینه من بگو یه تنسه آرامی سالمه میزنی تنسه زنده سالی نخرو کنی ولی نمو با ایگم نظر خانوادت سنه همین طور اصلا سلشو کنی نظرش سنه
میخوام نظر خطه بفهمم واقعا عاشق ساله یا نه همیو و تو رب نار من زنده دخالتی کنسم من زنده دخالتی کنی آقا فرض کنید مفدراهید فرض کن الان یه دوستی جلوتم میخوام نظرت بفهمم عاشق ساله یا نه مستومه این حرفت نه میخوام آینده من قشنگ باید عاشقش نبینی همون جاش بگفتی نه دوست ندارم درخواست داره دیدم مستومه خب اصلا اینو یه دفعه بگفتی. و همون روز اول و ساله بگفتی تو نمیخوام حسنه من دوستش داشتم من ساله دوست داشتم خب خودش اومه با حسن حسن یه کاری بهم چه نمیخوام هیچی کنم همین اندیم با پلن ما درجه بیری تو سایه دوست داشتی خب سیسومه یه با چی ده. حسن الان تو حسن دوست داشتی سیسه بهش درابو بیری ها حسن یه کاری خیالت بچه. کاریه خب حسن کاری یه بچه. چیزافت عوضیه خود دونومی کاری این خیلی بچه زنده مخه که برای کاری بچه چه بهش درابو بیری کار حسن خوش کاری چه بچه درش درابو بیری ذاتش بفهمی همون تو هم و مه چه ساله نه و مه برچه کاری چه سگه ساله بعد آنم نچه بری خود اومه گفتی حسن متنه خواه تمو دو اول چه زنده از ساله ساله نپرسی نخروچه دیکنی من فقط دم جواب تو چی همیو ساله نه دوست داری یا نه گر دوستش مراشته بگفتی میخوام جواب ردش بدی من دوستان درخواستش ساله قبول حرف چه؟ بزنه ها من دوستان ساله حرف بزنه اصلا خوش یه دفعه حرف بزنه من یا شو چه خب گفتی نه بگفتی نه من یه چند مایه علی و ساله با هم رفاقتن با هم دوستن فریبا من کار دوستی ما رفاقتی ندارم مشکل ساسی شو بیریم فریبا من نه کار رفاقتی دارم نه کار دوستی من تو دارم زنده دخالت نیکنم من زنده کاری هم این دخالت ندارم تو نیکنم ساله بچلوته ایگم سیت جواب تو چه راضی بساله اصلا خود دوستش چه کار داری تو چه کار داری ها تو چه کار داری فریبا زندگی سالی نخرم مکن من حسن من از رو دوباره زر بس کنه سالی دوباره برم شهر ما پارچ صادر بزن سی خود زرا بین ما خونش آرامش داشته بود تی ایلی آرامش داشته بود تو که هر دفعه ره پیش ساله تا حسن استاقی ره اوسه موضوع می نگوی به خاطر تی اوم از او باش ساله دعوا کردن و جانه هیچ وقت نرفتن باش ساله دعوا کنه الان در میرن دوباره تبره از رو حسنی ره اصلا چه می موضوع چه رفتم اصلی من که یه نمی‌فهمی. چند مایره پیش ساله نه خوبم میام زنده دخالت کنیم به زنده دخالتی کنی یه دفعه مادرم رای یه دفعه و ساشه بویدم خو از این دبار گوش این نکنی قدر وقتی فشار و تیا سیسی گوش این نیست قدر خیلی فشار تیا مسی من موضوع گوش که که من وقتی چنه موضوع من خواهد بگم نیلی بعد بگم تو نونی نظر اصلی مثل نونی هیچ اصلا کنون مسی من اصلا شا ساله منم مخوا تنم مخوا مشکلی چنه اصلا شا نظر ازدواج ناشته بود شا اصلا زن مخوا هر فلتن تو دقیق باید زنی صحبت کردم من نرم رفتم تشم رو اطلس بسین چو رفتم تا ایادش وش پرسی رو دیگه درخواست فریبادم خوش گو من گفتم خوش در تو چه کار ساله داری همین موضوع و من بگو تو چه کار داری دو باران این قدر فشار تو من خود چه باید زور میخوای چه اثر زندگی میخوای میخوام آرامی ساله نمیچ بزنیم این شاخه آرامشه و میزنی هر دفعه ره تازو حسن دنباله بیا عاشق دنبالت بیا آرامش به چه شکل هم زدوس من میشی زنا خود خجالت این چه حرف لیست و میزنی اصلا چه راه پیش ساله من نیرنگم به خاطر حسن یا زو با ایالش دوای کنه ایاش خسته کنه خش خسته کنه من به خاطر می نیرم از رو من تو هر دفعه ره تابع موزا بس کنه سوالی و تو پرسی را من بردیش تا کنده ایستاله من فقط نظر ایشانه ای خواستم من خودت ربطی نداری و تیس ربطی نار نظری ما تنه ایمای خانواده این موضوع مویتی ویش که ربطی ناره اصلا شما ما قبول کنیانه ویشان هیچ ربطی ناره هیبا من گفتم سالین دوست داری یا نه بعد گفتم خب رب داره و تو رب داستم دوستش داری یا ناشته بود و تو رب داری اصلا سالی شکایت نه بار آخر و تی پرس بار آخر راضب سالت نه دوستش داری یا نه بگو حالا سیستم پیچیده میکنی حرفی زنی ها بلان کده بیشور زنده این وردا بس کده خوشتی کنو تو زور آرمیه پس سالین دوست داشتی ها زنده من کنی ربطی نداره ابو ازیرو چقدر قشنگه میگه دوستش دارم حتی به چشم بره جواره چند در کار نی تستوسترون نیردانم فریب سیتیگو این همان بودت سالین دوست داشت گفتم میره ازور سیتی گفتم
بچه کنه راحتی لمش ترس معلومه ساله هم دوستش داره. عاشق ساله بیری یه ترس معلومه خانواده شو درخواست سالینه قولی کنه ماما اجازه نیرو کاری که نون ساله وی درخواستی تدا منصرفه بود وکمش حسن نیاز دارم شخص ساله ها یه من مدتا ساله دوستش داشت چقدر نفهم بیرون تنونستان خماخ میرم از او رو درست دیگر همه تا درست دیگر درسته تو خیانت ساله چه انگول هستن خردم اما 1000 بار تابانش پستم 1000 بار هر روز زدری چشیرم زنده ایم پشیمون رو بیرم آخرش خواستم یه آینده جدیدی سیخم بسازم اون وقت فریبا من عاشق ساله ببی ساله عاشق فریبا ببی چشه فریبا چشه دست به سر زنده من یر داره باید همه موضوع ندونه اول چی هست نگول زه Bacağına değiş, şişsin de izleni. نرامش Neyse namus. Şişsin de. Şişsin de نخواست. فقط فقط هنو نکه بازی خیلی دخالت کنی چه میری در پیتر برو ساله حقیقتش این دست از سرشون یرد مثلا سیتن یاده بگیره رو فریبا نباید سالینه دوست داشته بود سیتن نباید چه ربطی داره چه ربطی داره یه نرونه بگی بهت چه ربطی داره به خاطری تا اگر فریبا درخواست سالینه قبول کنه ستن سالینه خیلی دوست داری با هم خیلی رفیقی اصلا نیل ساله یه روز آرامش داشته بود ممکنه یه بلاش سر ساله بیاره خب تو چه کاری سالی اصلا شاید هستم بخواد تو شکلم برون و تو چه هرچی دقیقه تاختی دو مشه همین الان جوانه خود دست خود نتیجهش ای بینی خود به دست خودی به بالا ایدیشو سی شادی فریبا خوش نیخوامش بخواه سیامو ایدی و ساله به تیل نیار ازیره تمه جوارانه برون بیاش لیتن شیطون اصلا تمیز بیارت اطلس اطلس آخه بته اطلس خوش فقط ایران مقاش بدیم بازه لو بدیم اینجا اصلا تا شادینه داره آقا باشه خوشی باشو تی صدیق برد شما رو بید ها صدیقه قشنگ زرشوک بعضی نیچی تایتر بون خود اول نشکی صحنی و تایتماتی سیامین سن چه خطا سن فقط او سن زندش از این خواب چردی گوله زی بازای خیلی زین مثلا سن کنی چه بگوید جوانان دینشون نیلو فریبا با این ازاز نکنی آرامی ساله نیخه یا نه دوستش دوری یا نه ساله نه ساله مثل رفیقم خود دو نام مثل رفیقته حسن آرامش شبه چیزه نه یا باید حسن نکنیم زندون تو دست از سرش ورداره یا میره چه دکلم بیرونش هموشی ماشاءالله حسن همه الان دست به سرش یعنی نورداشته لشت قشنگ زنده شکل حسن هر رو مزام شو بس میگم تو خود و حسن بتری عرف منم چیز قول میکنی آقا همه بترم تقصیر کارم همه کار انجام میدم صحبت نکنی ها و کار نکلم پشیمونو خب مدونم پشیمونی دلو همه کار مقصرم ایگم بترش مکن حالا ایستی موید هم درست همه کار انجام میدم و شیطونم بترم معلومه حق داری هم حرف لمزه من روزی تو استاق از اون مزیر خواستگاری من خود نگفتی فریبانه دوست دارم خب سه ساختن دوست داشت؟ نه دوستم نراش اصلا خب میخواستم یک کاری کنم چه استاق ازاد چه نشون بده انت اصلا فریبانه دوست نداشتی؟ نه فریبان چه درد میخواد؟ خواستم بیرو به حسن نراسه ایران میخواستم من سالم من ایخواد ستوی خواه خش نشون بده چه نرواقت میخوادم آها خش نشون داد
خب دوستش نرشتی فریبا. زیر جواره نبوه بالا برش جواره سفت. بزه سفته نیرم بالا باش فریبا خیلی بس جلو. ایون برا ده سام خون مکن بری میگم سه خیلی سفته خود برش. چه میرم بالا تگو میگم بری جواره نبوه برش به خاطر شادی برمیدونش نه به خاطر ده فریبا. ماشن زندگی سالی اولی بهتر رن ناره نه به من رن داره نه به تو چه داخل زندگیش دخالتی کنی گوی منی نافی واسه نکنی نیوم هست واسه نکنی و تی ربطی نه تی دوری قشنگ سزا بود خب الان حالا فکر کنم باز از سالی بخواب راستی چیده تم بازی روی گوی منی لام هم به سالی نرس و تی ربطی داشتی خیلی کاری دکنی چه فقط بده به زندگی مردم دخالت کنی سالی تا زندگی تو دخالت کرده خود رو رفتی گم و سالی نخوام خود ویدیشی الان باز سالی یه چیزی نخوام تو میگوی میخوامش باز تیختا خود سنی کاری لیکنی زیبایی برای جوان هم ببینش جوانه به خاطر شادی برمیدونش. حالا به خاطر شیخی بوی زیر مثل آرام ببینش بطری اصلا تربیت هم نیو تو سوی معصومه کنی هر دفعه من هر چی خواه دخالت کنی سر خود حالا اگه مثلا فیبا سالی چه فیبا خواست گوی چه اگه منی لون فیبا و سالی نرس و ایت رب دار نی تایی تربیتش کنی حالا قد اول با تو ورسنا تربیتش کنی نمو نه سارق وای حرفش سه من میزنه ندونم خام یا بومی حرفش یه درسی نشون تیدم فریبا زنده من خلوی کنی ها دست بستر نیردم مش مثل سنج یاد زلوی پایمون هر وقت زنده ما بخار رو برا بود راسا بود فریبا یا مزاحمه میو بود اما ما فکر نکنم سالی عاشقش بود جوارا نبرایدمش به خاطر شادی چون اذیتی بود سزا بخواستی برم بالا دوباره فریبا خیلی موضوع و خانواده شی گفت دوباره با هم بحثی کنه هر چی گون بگو قدرش چی آجی زنم ما چه کردم اصلا خیش آگه دوست دارم سالی خیشن درخواست و مدا کسی دایا و نهیمو به سالی دخالتی کنه اصابه میگو خوش مره از رو اینه نیرن سالی ازیاد کنه من دوبار بخاطره یه بلا بساشه بردم یه بلا خم داره این پلاجی زره به نایمو خوش ازید سرمای سی ایره ایسته نخوبی مرمی زندهش دخالت کنم سی خوابه جونمو ازید دو تتلون شکر خوبشون نبید اون ذات رئیسی تایش کنه بیرون هر صادق اگه همیه تو خودی بنی چشه نام معصوم عرفیسه ساره ازان خواهد زنی هم دو صدیقه؟ نخواستی دوشه چه بوزه پاشی خودسی من در این نمیسی بیا اسماسه منو بیا نه کندم سراخ مزابی گوهم نه کندم موزه ساقف چردی؟ اگه نه کندم کرد نه کردی اصلا نایلو بی؟ نه اصلا نمیدی شهر خانه خوره؟ هسته رو نه هوا جان بده هوا خیلی جمع است. شادی رو به در تمام هم بیارمش بهش که آسا بری بهش تا بازی که آسا نفسی برو همه میشون هوا خیلی جمع است و درستن تو بانه در. من کوان شما رفته بود شادی بیار
این بیارش تریه چه کنی؟ یه بار شادی کنی زی بزنم صدیقه نده شادی صدیقه نده شادی بده مکان ده تدلعي شعرك منيح خوي ليش دادا تبینی خویی؟ وي شو شعرك هزي خبر تبینی جو لا اینه خواه لا مفتش هون صدام شعرك مكان برا بوزله بدي هذا برا دار بذار بونش دایی هوال بخیری بونشو با شو نزولو برا شو ترش چاره بو بس دش برا برا بولدره برا يتسلم برا نامه تیرشان رکبه بتام نه بولدره اللي خلاص هو على انا دیو عشان أروح بتصير بدري ده بيشتغل زي الشيء نعم ولا يوم ترسیده نمیمونه زبادة خالص مني من رو اصلا بخنی شادی بیر شادی بیر دوی بیو بیا مي بازي دستي شو نسي روزی نیست شادی بیو لای نه بیو بذار بونش دایی وای بخیری تعطيه كمان إيش عمول بيوري؟ برای ترتیب هم این ترتیب نداره سفر والله صالح ده انت شقاق شري روشن نگاه صادق میشه احتمال داره بیاد درست که تا خیلی بابش رو گفته بود صدیقه سلام خوبی صدیقه؟ سگاتی تاتنی اوسکو سالتی اولیش نسمع؟ بیا نه خوبه تعطیل آدم شادی نبین داخل في بعد ما أنا مدري شو أبي نه خوش عطله رفتیم یک من دادم صادق گفتم دوباره زونش تمسم و جوان نومی وبدأ سنانا في بيا باش أنت بيا نه بودش میخوام برم ما بيا یه لحظه شادی نبیا شاده بخير ما الصبح فما أكلت بتزاين نه موره بی في بعض ما إيش كان الغاز صاق أمور ناستی گفت فریبا هو شادي بيا تو نه میخوام برم بيا شارخ بخوری فریبا نخه تعتنوه بس ما وردش في بعض عارة في بعض ما يقدرون يقولون بس بيا بس ما بيا ما سبيا نه میخوام برم بيا سري بيا ها؟ ها ما ستلعب يوم ما يبغى ما يبغى سام هذي هوا کامل شده نه راحت عسلام كل ما اسمه یعنی پشتوه که تا یاد نه نکش بیرو داخل حساب همیشه ساله دیگه بیا داداش بیا باشن خیلی تريبا هاي سكنة داخل ماسين بينتي تريبا ماسي ما تسنى ها؟ معصوم ها جوان نوی دو خوبم خوبه راضی شد سیتن تبي دو كوچه من یه خواهی توست رأيتي ناوي شامو بدين من میخوام به طرف بازی
ساره خیلی خوب خوره این همون نه بسی گردن خسته بود لذا بوده بود که استراحت بود شاید به تی کشون شایان وقتی اشکان میره کشون تاشه با ما همون شاران که با اون شاشتون ساره آسی گئی؟ ها ندید شد وقتی گفت تا با ما همون کنیم شون نه شادی ها با باشاش همه با زنگی ها با نمده ساده شسته شو نه تمیزه چون چه ساده شنگی شوشته شو ساده شو رسه بابا همون رزی و ساده سیم شو ساده هم تو وسط یه ریش نبید تو آدمو ببین در سر سی درستی دو بود جرمای مریضی و بود نمه شو نه خوبی چه نه کرد هستن مادر بزرگ جان با تو دعوت کنه قبولم شو اصلا ما قرار تهیانی رو من استری منم شو باشه میره کودر تا قبل شهر کاردار بره تا بخلص این غذای بخیرن یه چیزی الان غیر وسیله تی بیارسی شو بالاخره هرچی بود کار داره یه منطقه جوان و منه اوز خطر داشتی و وردیش همون اول به مثل خود میوه والا خسته بود فریبا یه خان ساله بپرسم راضی بسی با چرا خانوادت تو بینه گفتی من دوست داری بگم با گفتی هم سیمیت فرقی نراشت ولی اگر من بگفتم تی دروی کنی باید بسی چرده خب بدش که حرفه حالا شادی صد گرام نیو بو سر زاب خوصه گناه داره بسی او وردمش خورسه تو اول نیست که دلی نسود ایست دلی سود دستت استبانی بیرون یا ترسی گفتی سی یا هفته پیش خانه آدم میزونم بخاطر می آوردی ولی با من اصلا گفتی 30 ساله گم این فیچر المزخرف سی خود خوبه من تو شادی نه یکلی دوست دارم تاتن اورتون از سیسته دوستش داشته بود تو در اولی زن دست سال اینقدر تمام مجلسه گبورش گفت آمه جانه خطر می آوردیش یا هم ترسیدی ولی این حرف مفیدی نه برحال اما خوشحال بود با خانوادم صحبت همین الان برای خونه داد بگو تام نش بگو می زمان یکی بام دواشه یکی بام یکی زخمی با خانواده تو سباتو در خدای در من بگو خوش کلا یار پده بلوم چنا ترسی دلخواه زودی کن من کار زندهش کردم دو اول هم نراشتم نه خدای چه گو تو خدای اول رفتی از اون کریستالی من سته تاتن اوردون دامتی خام برهونم ست خیلی مثال پرسیدی آقا باش مسیم قصه حتی سال پرسیم با دعوا چردم خب الان چه مو دو اول نفس الان خطو وردیش یا ترسیدی که رقم سالی کن من یاد رفتی که تو باید دو بس چردی شادی قدر ازیه توبی بخاطر اردوال به مو اولی خوصی دو بس کن زیاد جوابی همون فقط یه سوال یاد پرسیدم گرام آیا تو سالین دوست داری یا نه جواب تنده گفتی ها دوستش دارم خودت سم ده بار رم اینقدر وقت فشار اومده کسی چند ماره نخوبه من بگم نخوبه فشارت بیا الان مثلا موضوع یه نه الان فش چکنی می قصد بیرون پیش سالی خیلی یه بار وسیله شد برو یه بلاخیم دویم بریم خود صدقه پیش گفتی سالین دوست دارم الان دیگه به هیچ قصدی نرفتم برو تهدیدم چردی من با عصبانیت گفتم های خامش الان قشنگ معلومه تو سالین دوست داری اول خیلی خامش تو من اگه عاشقش بوم تو چه ربطی داری من زنده ایم دخالت میکنم نه من زنده دخالتی کنم نه من زنده ایم دخالت کنم این حرف ولی سیده سیخون یه سوالی که پرسم من بردیش تا کنده الان من تو بردیش تا کنده ولی بابت گم سالین دوست داری گی ها و جواب من خب رسیدم یه چیز ده به تو چه ربطی من دوستش دارم یا نه آخرش خود اگر دوستش داری بره و تفچش بره بگید معلومه دوستش داری تخمتن تخیل تقلا کنی فشارتیا یه سودی کنی استاب من خورچه یه سالش پرسیدم چقدر پیچیدش بیچاره فری بابا خانوادش بگفته دوباره اومد من بستی چه اون روز یه چند سالی ما آشتی موندم ممکنه می دوباره باید دو بس کنه بار بله روستای بالی اخی مراسمه میخوام یه کاری کنم زنده سالی خرومو آرامشش به یک مزنه
اون موقع تمیر مزوی من هستن هر رو رد بستی که باش الان دخلا دونه تقدیر باش بستی کنه ممکنه یه بلای 3 ساله بیاره ولی باسیش در دستری بود خیلی ترسم هستن یه بلای 3 ساله بیاره نونو الان هیچی که نه هستن اکو باید با حسن صحبت کنم چه کاری به سالی نراشته بود قه حسنی تر جلوی خواستگاری نبجره ما ترسم یا بلا استر سالی بیاره باید جلوشه بجرم و شوشتار برم بگم چند کاری به سالی نراشته بود انچه دوباره این دو این لازمیت مثل این دو و شیگو هم جلو فریبانه بجه کاری هم به سالی نراشته بود اجارش بگم کاری سالی نراشته بود خیلی خوبی بود ایله تابل قسمت ها داشت چه پرسی چه که یا سالی نبودی تو دوم ها دوم عدوش دومه دوم نه زمه که بسش تو اگر سامی شا کاری دیگه یمیدی رفت اول باید گیش کنه و روش تنخونه بیان و این سال دو رفتیم اطلس رفتیم نونو کن دادن ده بارتانه پرسش کنم رای کرده اگه با مرسیم گفته و مرسیم هیچی نمیده یه شکشی داشتی اون اغنا بهش اطلس رفتیم میکنه ده اومد تاریخ بهشون گو به نظرم ده جوان رو بکنم یعنی برای گای مرسیم یه جوری بیشتر خب ایسته دیم نابختتن اوه نه کم خبری بیادم نچیدی یه تنخونه بسی بیادم گیش کارون نه چه اصلا دادم یه ساعت بیادم ساعت یا ایران نبرته چه ادایی بینی ها شما عبدالله برسید و ببینه چی آبون با آبون بیر کنه یعنی بیا ایسا خبر اجدام چی خبرش ایده؟ خبر چی؟ نه تو بازه نبودم من اصلا ده باید بزرگ میرم نی الان به توی کن من دنی خبر ما بودم خود باشو اسا خیلی بیکاره برای همیشه اصلا خیلی قصر داره املا بازه لبود خبر یعنی باید داجیم به اون نیتر اسا خیلی خوبه بشو کلی آخری زمان نداشتیه موضوع بین خیگم رستان کار نیمه ایگون به حال زنده خود بری بار دوتا دیمو برا بدش بیان با بازاری مکن بدش بیخوانی که مدر ساعت دارم برسن به طرز که بتونم زنده خیلی تو ادامه بده اون تیب برام. بیشه این بتونم رای چی هم که بیام استان چیه دیش بیلش روسه دیگه دام کنی به زنده سیشیا نه بین تیمینی خواهی تیم واسی رو حتی کنیم رضا کارجی که که تنی هست این بود پس رو بسی چی درام سی سوت بردیم